با عرض سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی و همراهان عزیز. تحلیل هفتگی امروز می‌خوایم براتون انجام بدیم. در این تحلیل هفتگی اونس طلا، یورو، دلار، اتریوم، بیت کوین و ارزهای مهم به همراه شاخص‌های سهامی مانند داو جونز، نزدک و S&P رو هم بهتون خواهم گفت. از ایندکس دلار رو یک بررسی بکنیم. ببینید ایندکس دلار الان اینجایی که هستیم، اول یک 4 ساعته تایم بالا ببینیم، دیلیش بکنم قشنگ ببینیم. ببینید اگر خاطرتون باشه ما دنبال این محدوده هستیم، یعنی محدوده 95 جونی. بازار اومد این پایین رو زد و خب طبق معمول چون یک نود زده یک واکنش به سمت بالا داشته، ولی در هر صورت ترند به سمت پایین خواهد بود. این رو در نظر داشته باشیم. پس ترند وقتی به سمت پایین هست در ایندکس دلار، خب یعنی هر بالایی بره ایندکس دلار باید سلش کرد، اینجوری در نظر بگیرید. پس تا زمانی که در ایندکس دلار به این محدوده نرسیدیم، هر نمادی که مخالف ایندکس دلار هست باید لانگ باشید و هر اصلاحی که اتفاق میفته اصلاح، ریزش نیست، یعنی جای نگرانی نداره و ریزش نیست، اصلاحه. یعنی داو جونز وقتی میبینید یهو سلاف میشه میریزه، شما باید دنبال لانگ باشید، نگید که برگشت بذار منم مثلا برگشت یکم بالا سلش کنم. نه، تا زمانی که به این منطقه نرسیدیم سل داو جونز، طلا، یورو اینا اصلا خودکشیه و کاملا یک کار اشتباهه. شما تا زمانی که به این منطقه نرسیدیم باید لانگ باشید، از اینجا به بعد دنبال سل خواهیم بود. خب طبق همین میایم برای یورو هفته پیش صحبت شد. بازار اگر یادتون باشه برید هفته پیش رو نگاه بکنید، این نود زده شد، گفتیم که باید لانگ بکنید با این استاپ و به سمت این تارگتی که اینجا گفتیم، یعنی 1.19 به اون نرسید، ولی مطمئنا کسی که لانگ کرده بود دیگه اینجا حتما خروج زده. یعنی من حتی زودترم زدم، من میدونم دوستانی که هستن حتی همینجا هم احتمالا خروج زدم، ولی مهم نیست، به اون سمت رفتیم و وقتی این یک سفید خورده نمی شود، خب معنی داره و اینکه یعنی ما باز به سمت بالا خواهیم رفت. خب ببینید یه دونه یک بزرگ داشتیم، گفتیم این یک بزرگ مینیمومش این بالاست، در این مینیموم ما به چی میرسیم؟ به یک دو داخلی نود دو سفید که میبینید یک و دو زرد رو بهش رسیدیم. الان این یک دو زرد، این رو ببینید، این یک زرد بوده، اینم دو زرد ماست، ترند با سعودیه. پس در یورو همچنان بازار ترند به سمت بالاست، اینکه از کجا لانگ کنیم مهم هست. خب پس حالا به گذشته بازار کاری نداریم، میاییم به همین آخر بازار، از اون بالا که بازار به سمت پایین اومده. ببینید بازار چجوری اومده. بازار اومده یه دونه یک آبی اینجا برای شما ساخته، بعد دو آبی رو ساخته، بعد اومده یک قرمز، اومده دوی قرمز. خب این ترندیه که ساخته برای شما. اوکی، من الان این رو ببندم. کجا بود؟ عوض شده. خب ببینید این همون چیزیه که الان اومده، یک دو آبی یک دو قرمز. الان این چی به شما میگه؟ ما از این باید زود نتیجه بگیریم. ببینید این یک دو آبی که اینجا هست مینیموم سیمتریش این محدوده هست
به این محدوده نرسیده. دوباره این معنی داره، این یعنی اگه به این نرسه داره به شما میگه خیلی لانگ بازار و به سمت بالاست، اگرم برسه اتفاقی باز نمیفته. حالا ما داریم میگیم آقا لانگه، از کجا لانگش بکنم؟ 2 تا سناریو اینجا تعریف کردیم. من این رو دوباره برگردونم. 2 تا سناریو تعریف کردیم براش توی چارت. یک سناریو اینه که بازار این 1 2 قرمز رو بیاد 3 بده به شما. یعنی چی؟ یعنی بازار بیاد اینجا و بره به سمت بالا. اون وقت در این محدوده دنبال اولین 1 صعودی میگردیم. خب یا باید بازار بیاد این رو نقض بکنه به سمت بالا. اون وقت به شما میگه استاپ اصلی دیگه این هست و اینجا رو باید استاپ بذارید و لانگ رو بگیرید. و وقتی این اتفاق بیفته مطمئنا بازار یه واکنشی هم به سمت پایین میده، میتونید به صورت پله‌ای وارد بشید. ولی نه، اگه بخواد از همینجا بیاد پایین که احتمالش هم هست، خب این احتمال هم هست، شما میایید یه سیمتری آبیه رو که دارید، یه سیمتری داخلی هم داره اینجا، 1 2 قرمزه هست، شما میایید اینجا این رو میگیرید. البته یه کاری هم باید بکنید، بگید که اول این 1 رو بگیرید، خود 1 مینیمم سیمتریش ببینید اینجاست، اینجا میفته. این محدوده ای که من کشیدم برای اینه. شاید بگید چرا مینیمم سیمتری رو میگیرید، چرا این سیمتری رو نمیگیری برای این رو نمیگیرید؟ خب به این دلیل که خود این 1 قرمز مینیمم سیمتریش که اینجا بود 2ش نیومد اینجا شکل بگیره، 2ش بالاتر شکل گرفته. به همین دلیل احتمالش هست که بازار حرکتی که داره میکنه این سیمتری باشه و چون با یه حرکت نتونسته بهش برسه، خب میاد این کارو میکنه برای شما، این کارو برای شما میکنه، بعد حرکت میکنه به سمت بالا. پس یورو رو یا باید این بالا بخوره، یعنی عدد 1.17939 یا بیاد به سمت این باکس و در این باکس با زدن احتمالاً این نود کارش تموم بشه. اگر اومد قرار نیست بدون استاپ لانگ بکنید. دوباره اینجا میتونید یه کاری بکنید. ببینید کسایی که سوینگ تریدر هستن دیگه براشون مهم نیست، اونا مثلا یه پله شاید اینجا ورود کنه، شاید یه پله این پایین ورودش رو کرده، یعنی هر پایینی که میاد ورود رو میکنه، استاپش رو میذاره زیر این 1 زرد. خب بعد به خودش میگه یا این بالا زده میشه و من استاپ ها رو جابجا میکنم از اینجا به اینجا، خب یا دوباره میاد پایین پله بعدی رو اضافه میکنم و همه استاپ ها این پایین قرار میگیره. خب این بر از اینایی که سوینگ تریدرن، نه کسایی که مثلا حالا دوست دارن دی تریدری کنن یا تایم 1 دقیقه 2 دقیقه نمیدونم کار بکنن. من با اونا کاری ندارم چون اصلا موافق اونجور تریدی نیستم. کسایی که با من بودن میدونم ما اصلا دنبال تریدی اونجوری نیستیم، دنبال این نیستیم که بریم مثلا تریدی 1 به 20 بگیریم. ما دنبال برای اینکه در این بازار ماندگار باشیم دنبال ترید هایی هستیم که به ما 1 به 2، 1 به 3، 1 به 4 بده و بدونیم که این احتمال شکستن این به قول شکست در این پوزیشن بسیار کمه. یعنی کاری که داریم میکنیم اینجوریه. یک مثالش مثلا اینجاست. ببینید اینجا وقتی بازار داشت میریخ استاپ هستی که اینجا بود. بعضیا مثلا من خودم هستم این مدلی هستم، میام یه بار اینجا لانگش رو گرفته بودم، یه بار اومد پایین اینجا که میخواست برگرده شادو رو نتونستم بگیرم ولی اینجا رو گرفتم، ولی استاپ ها هم اینجا بود. بعدش منتظر شدیم دیدیم آقا اومد این رو نقض کرد، این ساختار رو ببخشید این ساختار رو نقض کرد و دوباره به حجم اضافه کردم و استاپ رو اون وقت از اینجا انتقال دادم به اینجا و بعد که این بالا هم خورده شد دیگه استاپ ها همه
اومد اینجا و دوباره حجم اضافه میشه تا برسیم به تیپی. چون وقتی این نقض شد ما فهمیدیم که این بالا حتما خواهد رفت، یعنی این بالا حتما زده خواهد شد و چون شمارش از پشتم داشتیم یه تارگت هایی داشتیم. خب کسی که دیگه اینجا لانگ کرده و بازار خودش رو تا این محدوده میرسونه دیگه دنبال این نیستیم که دقیقاً در عدد خروج بکنیم، چون هیجانات میاد. مثلا اینجا شاید در فیوچرز یا جاهای دیگه مثلا قیمت به این عدد هم رسیده باشه، من نمیدونم، ولی چون اینجا جلسه فدرال رزرو در جریان بود خب شاید به اون قیمت نرسیده برگشته. به خاطر همین دیگه کسی که اینجا لانگ میکنه دیگه اونجا خروج میکنه. خب اگر این لانگی که داریم صحبتشو میگیریم انجام دادیم دوباره سیمتری تعریف خواهد شد. سیمتری این یک دو زرد، این یک دو زرد براش تعریف میشه که 1/19538 عددش هست که این سیمتری مینیمومه و سیمتری مکسش هم بعد اینکه کف مشخص شد تعیین میکنیم تا به اون عددی که یادتون باشه 1/20. ما میخوایم به 1/20 برسیم که احتمالا این حرکت آخری خواهد بود که ما این لانگ رو داشته باشیم و همزمان دلار به اون عددی که میخواستیم برسه بیاد این پایین. حالا باید ببینیم که چی ادامه میرسیم به اونس طلا. طبق تحلیلی که از قبل داشتیم هفته‌های قبل در موردش صحبت شده، فعلا تارگت ما برای طلا 3838 هست. ببینید همه اینها دارن میگن که داریم به اواخر یعنی به آخرای لانگ میرسیم، همچنان که در دلار گفتیم که داریم یه سل دیگه داریم به سمت پایین و تمام برمیگرده. پس این 3840 یا 830 محدوده ای هست که ما باید در طلا بهش برسیم. الان 3716 ایم، حدودا 100-120 دلار دیگه. البته نمیگیم آخر لانگ هست. خب من اعتقاد دارم که بعد این هم اصلاحایی خواهیم داشت و دوباره به سمت بالا میریم، ولی این محدوده ای هست که دیگه فعلا لانگ نمی کنیم، میایم روی سل کار میکنیم، چون این محدوده سل تا اینقدر خب جذابه. شما حدود 300 دلار 400 دلار احتمالاً سل خواهیم داشت در طلا و به اونجا برسیم در مورد سلش هم صحبت میکنیم. دارید میبینید این با این یه بیس سبز داشتیم، بعد یک داشتیم، بعد بازار اومده یه دو ساخته، بعدش دوباره یک ساخته یک ساخته یک ساخته. من انتظار داشتم با جلسه فد ما از اینجا بیایم این پایین و دو نارنجی رو بدیم که این کار رو بازار نکرد و به سمت بالا داره حرکت میکنه. بر همین اساس تا اینجا یه دونه یک دو داریم، اینو میذاریم کنار. بعد از این یعنی از این محدوده بازار برای ما اومده یه یک سبز ساخته یه دو سبز ساخته و به سمت بالا حرکت میکنه. اینو میریم حالا تایم 15 دقیقه. در تایم 15 دقیقه اون یک و دو سبز اینجا به صورت قرمز رنگ هست. خب پس منشأ حرکتمون 3511 هست. منشأ حرکت 3511 هست. یعنی وقتی میگم منشأ حرکت برای اینکه سیمتری رو بدونید از کجا باید بگیرید. تارگت ها رو ببینید مشخص کردیم. تارگت بر اساس یک دو قرمز گرفتیم که سیمتری مینیمومش 3815 تا 3830 هست. خب اون عددی که اونور گفتیم چند بود؟ 3838. یعنی ما یه لانگ دیگه باید تا این بالا بیایم و تموم شه، یه پایین دیگه میایم، احتمالاً یه همچین حرکتی میکنیم، برمیگردیم به محدوده 3500 تا 3550 و این دو نارنجی رو میدیم. دوباره لانگ برای سه نارنجی ادامه یعنی خواهد داشت. در مورد اینا حالا صحبت میکنیم. این حرکت هایی که در دلار و یورو گفتیم مینیمم حرکت هامون هست، ولی حرکت سل ایندکس دلار ادامه خواهد داشت، ولی خب در اون وقتی به اون سیمتری میرسه حتما یه بالایی
برمیگرده و ریاکشن خواهد داشت. خب اینجا الان ما بعد از این دو قرمز خب داره بازار رالی کرده، داره به سمت بالا میره. فعلا استاپ رو اینجا هست. بعد از این یک قرمز بازار اومده یک دو نارنجی رفته، بعد اومده یک سبز، دو سبز، الان در سه سبز هست. احتمالا یک پایینی اینجا داشت، یعنی برسیم به این بالا و اینجا یه پایینی بزنیم و حرکت رو ادامه بدیم. چون به صورت رالیگونه داره میره، سخته که شما بخواید که منتظر اصلاح باشید تا وارد بشید. خب به خاطر همین اگر ورودی خواستید بکنید باید استاپ اینجا باشه و به عنوان یک سوینگ فقط یک به یک به شما میده، مگه اینکه اینجا وارد شده بودید. یعنی جمعه با این نقض این یک قرمز باید ورود رو میزدید، استاپ رو میذاشتید و تا همین الان بهتون یک به دو رو میداد و تا به این بالا برسه بهتون یک به سه چهار رو هم میتونه بده. یعنی ببینید با این پوزیشنی که اینجا ورودش بود، این پایین استاپش بود، تیپی هم بذاریم مینیموم رو بهتون یک به سه میداد که فعلا یک سوم راه رو رفته، هنوز جا داره که بره اینجا. ولی اگه کسی دیگه ورود کنه استاپ رو اونجا بذاره باید روی یک به یک حساب بکنه نه بیشتر. خب این هم برای طلا. بریم در ادامه برای شاخص‌های سهامی. در مورد شاخص‌های سهامی از داو جونز شروع می‌کنیم. ببینید همین لگ آخر رو می‌خوایم بحث بکنیم، اصلا کاری نداریم با گذشته. خب با همین لگ آخر می‌خوایم صحبت بکنیم. در همین لگ آخر شمارش واضح هست. شما یه یکی اینجا داشتید، یه دوی اینجا داشتید، دوباره یه یک ساختید، یه دو ساختید. به مینیموم سیمتری این یک دو سفید اول رسیدیم ولی به این یک دو سفید دومه نرسیدیم که عدد مینیمومش میشه 46 و 562 به اینجا. از طرفی بعد از این یک دو سفید یه بیس ساختیم، یک قرمز، بعد یک آبی، دو آبی. الان اینجا به شما پوزیشنی که میده همینه، نباید این پایین زده شه. اگه این پایین زده بشه شما یه سایکل داری میبندی و باید برگردی به عقب ببینی که چه سایکلی میخواد بسته بشه که اون رو میایم از این پشت بخوایم نگاه بکنیم. میبینیم که ما یه یکی اینجا داشتیم، این یکه بعدش یک دو شده، یک دو شده، دوباره یک دو شده و اگر این نقض بشه میتونه بیاد این سایکل رو ببنده بعد بره بالا. یعنی استاپ میاد اینجا، نباید بریم زیر 45 و 380 و بازار باید حتما بزرگترین اصلاح رو که این اصلاح هست رو فکر کنم اینه، بذار ببینیم این بزرگه یا این. خب این بزرگتره، این اصلاح رو اول باید بده. یعنی بازار باید این اصلاح رو بده بعد بخواد بره. اگرم یعنی بریزه باید بیاد اون وقت در این محدوده مناسبی خواهد بود برای لانگ کردن. استاپ هستیش اینجا میشه. حالا منتظر میشیم یه همچین یکی بسازد بعد ریزش، بعد لانگ بکنیم، یا همین یعنی این رو نقض نکنه که اداره احتمالا میکنه. نقض نکنه از همینجا به سمت بالا حرکت خواهیم کرد. برای داو جونز در نزدک ببینید ما این لیگ آخر رو داریم بررسی میکنیم. ببینید در نزدک اینجا از این منشأ حرکت یعنی 24000 تو 24000 یه یک زرد داره، اینو بذارین کنار. بعدش یک دو سبز شده اینجا، اینا در تایم یه دقیقه دیده میشه. یک دو سبز، بعد یک سفید رو ساخته، بعد اومده این یک دو رو ساخته. خب این یک سفید برای یک دو سبز بیس حساب میشه. بعدش یک دو ارغوانی رو برای شما ساخته که اومده ماکسیموم سیمتریش رو هم داده. اوکی چجوری داره؟ یه یک بنفش ساخته، یک قرمز، دو قرمز. اوکی
فعلا میتونه به سمت 3 قرمز بره، یعنی از همینجا بریم 3 قرمز بعد بیاد بره پایین. ولی اگه بیاد همین 1 قرمز رو نقض بکنه، یعنی عدد 24 و 457، دیگه باید دنبال لانگ در این محدوده باشیم و استاپش میشه همین 1 زردی که اینجا عددش رو مشخص کردم، یعنی 24162. 24162 استاپش خواهد بود. احتمال داره اول هفته است، بازار یه کندل به قول معروف ویکلی که میخواد بسازه، شادوی پایینیش رو بسازه، بعد بره به سمت بالا حرکتش رو بکنه. همین رو برای S&P هم داریم، یعنی در S&P هم اینجا 1 نارنجی داریم، این 1 نارنجی و 2 نارنجی. این 1 نارنجی نباید نقض بشه. یعنی چی؟ یعنی این نباید زیر این عدد 6634 بیاد. یعنی منطقه لانگ هست اینجا استاپ هست، تی پیش بر اساس سیمتری ها این منطقه میشه تی پیش، یک پوزیشنه، حالا یا استاپ میشه یا به سرانجام میرسه. برای نزد S&P میشه این یک پوزیشن که پوزیشن 1-2 به شما میده. خب بعد از بررسی شاخص‌های سهامی، من دوستان تون صحبت میکنم چون این هفته جراحی دندان هم داشتم، یکم درد هست، به خاطر همین قرارم نبود ویدیویی بگیرم، ولی دیدم دوستان اصرار دارم و نمیشه با تکست توی گروه تلگرامی توضیح داد، گفتم که اینها رو بیام در ویدیو به صورت کامل توضیح بدم. در کریپتو رو دیگه ویدیوی جدا نمیگیرم، همینجا توضیح میدم. ببینید ما در کریپتو از اتریوم شروع میکنم. ببینید همین لگ آخر، یعنی با منشأ حرکت 3350 که حرکت کرده بازار، یک نارنجی ساخته، 2 نارنجی ساخته، یه بیس قرمز ساخته فعلا، یعنی زیر 2 نارنجی نیومده. از طرفی سیمتری 1-2 نارنجی رو، یعنی مینیمومش رو نداده بازار. ببینید سیمتری مینیمومش میشه اینجا، یعنی قبل اینکه این رو بخواد بده برگشته اینجا بیس ساخته. پس تا زمانی که عدد 4063 در اتریوم به پایین شکسته نشه، این به عنوان 1-2 نارنجی بیس رالی حساب خواهد شد و از همینجا میتونه بازار به سمت 3800 حرکت 5800 در اتریوم حرکت بکنه. اگر نه بیاد این رو نقض بکنه، داره این سایکل رو میبنده. وقتی این سایکل بستشه میاییم شمارش پشت که یه دونه 1 داریم، دیگه نباید اتریوم زیر 3360 بره، نباید دیگه بره. اگه بره داره یه سایکل از پشت رو میبنده که پایین تر هم میتونه، خیلی پایین تر میتونه بره. پس یا باید از همینجا حرکت کنه نره زیر 4063، اگه اینجا رو بشکونه میاد محدوده 3600 و از 3600 با استاپ 3360 باید به سمت بالا حرکت رو در اتریوم ببینیم. همین رو برای بیت کوین هم داریم. ما در بیت کوین میذارم تایم 4 ساعته. ببینید در بیت کوین بریم تایم بالاش رو در نظر بگیریم. خب ببینید بیت کوین وقتی از محدوده 75000 حرکت کرده، خب در این پایین برای شما 2 تا 1 پشت سر هم ساخته، 1 سفید و 1 آبی. 1 آبی اومده اینجا 2 آبی رو داده و مینیموم سیمتریش رو هم ساخته که ببینید دقت کنید، یه 1 ساخته، یه 2 ساخته، یه 1 نارنجی ساخته، بعد 1 سبز، 2 سبز، رفته بالا 3 سبز، اومده زیر 1 نارنجی رو هم زده.
در فیوچرز زده، اینجا نزده ولی در فیوچرز بایننس این زیر زده شده، ولی یعنی این سایکل رو بسته. من چیزی که در بیت کوین دارم میبینم احتمال این هست که بازار با همین مینیموم سیمتری که با یک دو آبی ساخته و رسیده بهش بیاد این سایکل رو ببنده، خب، و دو سفید بشه، این یک ما دو بشه و بعد حرکت کنه. چیزی که الان بین اتریوم و بیت کوین موندم فرقش این هست که نمیدونم که میخواد کدوم کار رو بکنه. از طرفی در نزول اومده یک داشتیم، اومده یه دو ساخته، رفته یک رو نقض کرده. این داره میگه ساختار سعودی هست. خب این میگه ساختار سعودی هست. از طرفی ببینید این، بذارید یک نتیجه گیری بکنم چون اینجوری که گفتم فکر میکنم متوجه نشدید. این ببینید این سیمتری رو که داده، اوکی، دو آبی رو داده، از طرف این یک نارنجی هم زیرش رو زده، یعنی این یه سایکل کامل هست، یعنی یه یک هست. خب وقتی یک هست و این رو هم اصلاح این دوی آبی رو داده و سیمتری یک دوی آبی رو هم داده، یعنی ببینید چون ببینید میخوام ببینید چرا من دارم این سایکل رو الان میبندم، چون این رو هم داده، این سیمتریو، من میام اسم اینجا رو الان این بالا رو میذارم دیگه دو سفید، برای اینکه یکم قشنگتر دیده شه و اشتباه نشه من بیام این رو به صورت باکس نشون بدم. ببینید اون یک، اینم یک اینجاست، یک هم اینجا میسازم. از طرفی اینجا این یکه، دوباره این رو میذارم توی باکس متوجه بشید، اینم دو توی باکس باشه. از طرفی این نقض شده، این ساختار نقض شده، اومده بالاش رو زده. من بعضی دوستان گفتن در فلان بروکر این زده نشده و فلان. ببینید حجم اصلی کجاست؟ در بیت کوین، در صرافی بایننس. الان ببینید این بایننس، در بایننس زده شد. بریم فیوچرز رو هم ببینیم. فیوچرز بیت کوین در بایننس، ببینیم آیا در فیوچرز زده شده یا نه. خب ببینید در فیوچرز اینجا، این الان خیلی خیلی بد شد، مثلا اینو چک نکرده بودم، در فیوچرز زده نشده اون بالا، پس من نمیتونم بگم که این کف بسته است، این کف بسته است. ببینید در فیوچرز این نود زده شده، خب ولی این نود زده نشده، پس نقضی صورت نگرفته در فیوچرزش، چون من معمولا فیوچرز رو مبنا قرار میدم. پس بازار میتونه این کار رو بکنه، حالا میتونه این یک دو رو سیمتری بگیره برای خودش و بیاد اینجا همون ساختاری که همیشه میگیم بیس بکنه، رالی بکنه، یعنی حتی زیر احتمال داره زیر عدد 98,000 نیاد بیت کوین، ولی این به سمت پایین بیاد در محدوده 100 تا 105,000، در این محدوده 100 تا 102,000 به سمت بالا حرکت کنیم. الان من بخوام این رو در کوین های دیگه هم باید اینو در نظر بگیرم. پس اگر کسی کوین داره، خب اگر بازار به سمت بالا رفت بهتر خروج بزنه، به صورت پله‌ای خروج بزنه و بازار وقتی افتاد دوباره بگیرتش. الان ببینید ساختار نزولش هم زیاد جالب نیست. شما از اینجا که بازار ریخته اومده یه دونه یک ساخته، خب اینجا هم یکی ساخته، اینو باید دقیق بشمرم، این اومده پایین، این یعنی هر بالایی بره دوباره یه پایین دیگه اینجوری میاد.
پس بیت کوین باید حواستون باشه. حالا بر اساس همین که ما انتظار داریم، ببینید این به شرطیه که دیگه این بالا رو نزنه ها، یعنی ببینید در فیوچرز یهو بر نگرده، میتونه از همینجا ما ببینید بر اساس چیزی که هست داریم صحبت میکنیم. فعلا فیوچرز این بالا رو نزده، خب اگه برگرده بالا رو بزنه مهم نیست، شما در اصلاحات دوباره میتونید ورود بکنید و لانگ بکنید، ولی فعلا این ساختار خطرناکه و این پایین رو میتونه به شما بده، یعنی بیاد به سمت 104,000 102,000 و این ریزش. ببینید شما همین الان از این بالا تا این پایین 4% اومدید، شما در بعضی از کوین ها 20% ریختید. این بخواد از اینجا تا اینجا بیاد، یعنی 7%، 8% دیگه، 9% دیگه بخواد بیت کوین بریزه، کوینی شاید 40% بریزه. حواستون باشه. اینجا رو من ندیده بودم، واقعیتش درگیر این جراحی بودم، مثلا حواسم نبود، حوصله‌ام نکشیده بود ببینم، ولی این خطرناک ساختار، حواستون باشه. ولی متعاقباً الان مثلا اتریوم دیگه چی میتونید بفهمید؟ احتمال داره که احتمال زیاد است این نقص بشه و اون وقت اتریوم بله میتونه بیاد به سمت 3550. این برای اتریوم مد نظر داشته باشید. اگه گیر کردید یا هرچی به سمت بالا دیگه، حالا کندل امروز احتمالاً به سمت بالا باشه. این کندلی که معمولا ببینید ریزش که اتفاق میفته آروم آروم به سمت بالا برمیگرده، بعد یهو سلاف میشه. دیتا چی داریم این هفته؟ دیتا هم داریم. روی یکی از این دیتا ها احتمالا این اتفاق بیفته. بله پاول هم سخنرانی داره، آقای پاول 23 سپتامبر، امروز 22، یعنی فردا میشه، سه شنبه، پنجشنبه هم جی دی پی رو داریم، جمعه هم پی سی ای رو داریم، برای دیتای تورم رو داریم. پس در این حواستون باشه. احتمال داره تا این دیتا ها بیاد بازار رو به سمت پایین ببرن، بعد با دیتا به سمت بالا بکشونن دوباره مارکت رو. در یورو هم احتمالاً ببینیم مثلا نقض نشده هنوز، احتمال داره همون حرفی که زدیم، یعنی تا دیتا بیاد به این پایین بریم بعد به سمت بالا. طلا هم همینجور میتونه اینجا یه پایینی داشته باشه، ببینیم چی میشه. این برای بیت کوین و اتریوم رو صحبت کردیم. بیایم برای ارزها. ارز دوج کوین، در مورد دوج کوین اول من تایم دیلی نشونتون میدم. ببینید ساختار رو در دوج کوین. اولین چیزی که باید مد نظر قرار بدید، از این بالا یک قرمز اومده پایین، دو قرمز رفته بالا. تا این یک قرمز نزنه قرار نیست دوج کوین بره به سمت $0.5 و بالاتر. پس این یک نکته. میتونه بیاد سه قرمز رو بده، میتونه، اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. از طرفی اینجا یک سفید بیس ساخته، بعد یک آبی ساخته، دو آبی ساخته، بعد یه بیس ساخته، یک سبز، دوباره این تو یک دو کرده اومده رفته بالا. انتظاری که من از دوج کوین دارم اینه خب بیاد به سمت بالا، حداقل بیاد به سمت 31، یعنی بیاد مینیمم سیمتری رو اول بده. خب 31.5 رو بده، بعد بریم پایین. بعد باید ببینیم که با بیت کوین چی میشه. یعنی الان چیزی که ما داریم اونور میبینیم اینه که احتمال داره دوج کوین این حرکت رو انجام بده، چون بیت کوین یه پایین رو داره نشون میده. پس احتمال داره که ما در دوج کوین یه بالا بریم بیایم به سمت پایین، بعد به سمت بالا بریم. مثلا اگر کسی کوین داره میتونه در این برگشت به سمت بالا پله نصفش رو خروج کنه، اومد این پایین بتونه نصفش رو خرید بکنه دوباره. ولی اگر اومد این پایین زده شد، حواستون باشه وقتی این زده میشه دوباره برمیگرده بالا، باید کلا خروج کنید. چرا؟ چون قبل رسیدن به سیمتری مینیمم 1-2 آبی سایکل رو بست. وقتی این کار رو میکنه یعنی این سایکل قرار نیست سایکل کاملی باشد، قرار نیست برای شما 2 سفیدی درست بکند. خب
درسته این بالای دو آبی زده شده، ولی چون مینیمم سیمتری رو نداده، خب نمیتونه دو سفید کاملی باشد. یعنی این پایین رو میزنه، بالا میشه دو سفید، ولی در برگشت میاد این پایین. چی رو میده به شما؟ این یک دو قرمز رو. یعنی کجا اون وقت احتمال داره که دوج کوین بیاد معمولا در این ریزش ها میاد مینیموم رو میده، بیاد به سمت 11 سنت، 11 تا 12 سنت، که موقعیت خوبی میشه واسه لانگ، چون دوباره یک سایکل بزرگ بسته میشه و یه لانگ جذاب به شما خواهد داد که توش میتونید پولتون رو 3 برابر بکنید. یعنی 11 تا بیاد تا به 30 برسه میشه 3 برابر. پس اینجا باید با حد اکثر احتیاط رفت، یعنی به سمت بالا باید بفروشید، اومد پایین بخرید. حواستون به این باشه، به این نود در فیوچرز بیت کوین باشه که اگه این بالا زده شد، اون وقت برای شما در دوج کوین مثلا این بالا، یعنی ماکسیموم سیمتری که گذاشتیم 38 سنت فعال خواهد شد. ولی اگه بره پایین، اون همون حرکتی که گفتم احتمالاً بشه، یعنی بازار این بالا پایین بیاد. حالا بیاد ببینیم اینجا چی کار میکنه. فعلا این رو بگیریم تا بقیهش رو ببینیم چی میشه. یعنی پس دوج کوین میتونه به 21.5 برسه دوباره. همین مثلا در ریپل اگر خاطرتون باشه، خب من چند ماه پیش بود یا یه ماه پیش بود، من اینجا ببینید اینجا این حرکت که انجام شد، اومد پایینش رو زد، ویدیو گرفتم گفتم آقا این نقض شده و این پایین باید زده بشه و اگه رفت بالا بفروشید. دیدین که همین اتفاق افتاد. کسی که فروخته، یعنی با حرف ما گفتیم فروخته، ضرر نکرده. کجا میتونه برگرده؟ 2.5 جای خوبیه واسه اینکه برگرده. و این حرکتی که داره اینجوری حرکت میکنه بازار، ببینید اینجوری داره میاد، یهو یه حرکت خواهیم کرده. خسته نشید، این نزولی نیست، یعنی این داره میگه همون چیزی که تو بیت کوین بهتون گفتم، بازار داره این رو میره و اینجوری حرکت خواهد کرد. یه نکته دیگه که در یورو این رو توضیح دادم اینجا میگم، ببینید این یک اول دوش در مینیموم سیمتری شکل نگرفته، پس قرار نیست این حرکت رو بیاد. یعنی قرار نیست ما اینجا بیایم حد اکثر سیمتری رو بگیریم، کل سیمتری 1 و 2 رو بعد بیایم بذاریم اینجا بگیم بیت کوین میاد 101 و 200. به نظر من بیت کوین این سیمتری رو میره، یعنی همون یک اول رو میره، یعنی میاد محدوده 105 و 500، مگر اینکه برگرده این بالا رو نقض بکنه. یعنی اصلا کلا این تحلیل پایین نقض بشه، این حرکت رو بزنه و بریم به سمت بالا. اون وقت اتریوم همون چیزی که گفتیم زیر 4060 نمیره. ویدیو رو چند بار ببینید که متوجه بشید حرفای من رو. پس در ریپل اگه کسی داشت، دوباره داریم میگیم آقا به سمت بالا رفت بفروش، اومد پایین بخر، و دیگه اینجا خریدت رو کردی دیگه دست نزن، ولش کن، که به نظر من به راحتی میتونه به سمت 3.8 و حتی به سمت سیمتری که داشتیم، بله به سمت 5.2 هم بیاد. 5.2 بیاد، سیمتری از پشت داریم براش. چین لینک دوباره ساختارش رو ببینید، ساختاری که دارم دیلی دارم بهتون نشون میدم. در چین لینک ما یک آبی داشتیم، یک قرمز، 2 قرمز، ببینید زیر یک قرمز رو نزده، 2 قرمز، و باید بیاد به سمت 33.57 تا 44 برای لینک. از طرفی بیس رو ساخته 1 سبز، 2 سبز و رفت بالا اومد این پایین.
داره یه سایکل میبنده. کدوم سایکل رو؟ یک دو زرد رو. پس داره چیکار میکنه؟ داره دو یک سفید رو براتون درست میکنه. پس برای اینکه یک سفید رو درست بکنه احتمالاً ها این بیس رو بخواد درست بکنه باید اینقدر بیاد پایین، بیاد محدوده 16 17 لینک. این احتمال براش هست. این عدد بدبینانه هست به شرطی که بیت هم بیاد این پایین، ولی بیت این بالا رو نقض بکنه دیگه لینک نمیاد پایین و کل این حرکت رو میکنه یک جدید. خب دیگه با این یک سفید کاری نداره، این میشه یک جدید رالی و این خیلی خوبه. چرا؟ چون باید اینجا که بالاش رو بزنه میاد این سیمتری رو بره برای شما. یعنی شما همیشه ببینید دیر وارد شدن بد نیست. این تارگت رو میده. وقتی این تارگت رو به شما بده، وقتی این بالا زده شه یعنی 28 زده شه اصلاح میده، میاد مثلا دوباره 25 26 ولی تارگت 50 رو به شما میده. یعنی این 1/2 دیگه، یعنی پول شما دوبل میشه اگه این حرکت رو بکنه. پس عجله کردن خوب نیست. باید ببینیم که بیت کوین میخواد چیکار بکنه. بیشتر کوینا همینی که دارم بهتون توضیح میدم. در سولانا هم همینه. یعنی سولانا یادتون باشه ما گفتیم که ببینی هنوز مونده. یعنی من اینجا خروج رو زده بودم، مینیموم سیمتری 248 دقیقا اونجا رو زد. حالا داخلی مکس سیمتری داشت 255 نرفت بهش، ولی در 248 رفت. ببینید وقتی این کوین داره اینجا به شما خروج میده، شما در تمام کوین ها هم خروج میزدید نمیباختید. همین ریزش رو کرده. آیا به فنا میره سولانا؟ فکر نمی کنم. ولی اگر بیت کوین بخواد اون پایین رو بره احتمالاً سولانا هم این اصلاح رو خواهد رفت. یعنی بر اساس اون چیزی که در بیت کوین داریم باید حواستون باشه احتمالاً سولانا بخواد این حرکت رو بره، یعنی برگرده بیاد 170 مثلا. ولی من اینم فکر نمی کنم اتفاق بیفته، ولی باید زیر نظر داشته باشید. احتمالاً ما این یک بنفش رو که داریم دوش رو داریم میسازیم و بازار میاد پایین، اینجا دوش میشه دوباره به سمت بالا سولانا حرکت خواهد کرد. سعودی هست. بقیه کوینا هم میتونید بر اساس همین بیت کوین و ساختارهایی که در دوج کوین و ریپل و اینا نشون دادم بررسی بکنید خودتون. تمرین هم میشه براتون. امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.